سلام، من آرشم. اینجا کانال پرژن پوئتریه و اگر در حال تماشای ما هستید قطعا از علاقه‌مندان به شعر و ادب فارسی هستید. بنابراین دعوتتون میکنم به تماشای قسمت ششم از تحلیل و تفسیر رباعیات خیام. خب همونطور که عرض کردم رسیدیم به قسمت ششم از پلیلیست تفسیر و تحلیل رباعیات خیام. اگر 5 قسمت قبلی رو ندیدید حتما تماشا بفرمایید. لینک پلیلیستش رو این بالا تقدیم میکنم. پر مخاطب ترین و پر بازدید ترین پلیلیست این کانال پلیلیست رباعیات خیام هست و رسیدیم به قسمت ششم و درخواستی دارم از شما در ابتدا، اینکه تمام پیش زمینه‌های ذهنیتون رو همش رو کنار بزنید و فرض کنید تازه به دنیا اومدید و اولین موجود کری‌المنظری که روبرو چشمتون ببینید بندم. میخوام کاملا منطقی پیگیری بکنید مباحث امروز رو بدون نگاه به پیش زمینه‌های ذهنیتون. من سعی داشتم در 5 اپیزود قبلی یک سیر منطقی رو پیش برسم به امروز، چون پست امروز بسیار مهمه. قبلا هم وعده‌اش رو در یکی از پست‌های مثنوی معنوی داده بودم که قرار هست راجع به ابطال پذیری صحبت بکنیم. اساساً امروز از دیدگاه خودم البته میخوام به شما ارائه بکنم موضوعی و مفهومی رو، اینکه وقتی میخواید راجع به چیزی به آگاهی برسید چه موضوع و چه اینفورمیشن و چه داده‌ای قابل اتکا هست و چه داده‌ای موجب گمراهی شما ممکنه بشه و این رو خلط میکنم و تلفیق میکنم با نگاه خیام. اما این مسیر منطقی که با خیام طی کردیم تا به این اپیزود برسیم رو یک مرور جزئی بکنیم، چون لازم هست. از هر قسمت یک رباعی رو انتخاب کردم که رباعی مهمی بود تا بحث امروز رو تشکیل بدیم. در قسمت اول من کمی از بایوگرافی خیام براتون تعریف کردم، صحبت کردیم، نگاه او رو به تئوری‌های رایج درباره خلقت بیان کردیم. اینجا 2 سوال کرد خیام درباره ایدئولوژی ادیان سامی، یعنی همون ادیان ابراهیمی، درباره تئوری خلقت و آفرینش توسط ماهیتی که این ادیان بهش میگن عالم و قادر مطلق. پرسش‌های کنایه‌آمیزی مطرح کرد و دیدگاه ادیان در رابطه با خلقت رو عملاً با این پرسش‌های کنایه‌آمیز رد کرد. رباعی کلیدی قسمت اول این بود: آورد به اضطرارم اول به وجود، جز حیرتم از حیات چیزی نفزود. رفتیم به اکراه و ندانیم چه بود، زین آمدن و بودن و رفتن مقصود. و این پرسش‌های کنایی به شما میگه که من خیام هدفی رو در آفرینش نمیبینم. اگر اسمش رو آفرینش بذارید تاخته به در حقیقت هدفی که ادیان برای خلقت مطرح کردن. گفت مقصود و هدفی در این چیزی که شما بهش میگید خلقت من نمیبینم. بنابراین اگر با توسل به این توهمات که یک ماهیتی عالم و قادر مطلق جهان و هر آنچه در او هست رو خلق کرده و هدفش این بوده که ما بیایم اینجا او رو پیدا بکنیم، بشناسیم، پرستش و بندگی او رو بکنیم، که ما میشیم اسباب بازی این خالق. ما لعبتگانیم و فلک لعبت باز، از روی حقیقتی نه از روی مجاز. یک چند در این بساط بازی کردیم، رفتیم به صندوق عدم یک باز. خب ما که شدیم اسباب عروسک خیمه شب بازی خالق هستیم مگه ما؟ خب اگه اینجوری باشه، اگر شما تبیینتون از خلقت، تبیین ادیان از خلقت اینه که ما خدا ما رو خلق کرده که ما او رو بشناسیم و بعد او رو بپرستیم و بندگیش رو بکنیم، خب قطعا اگر مسیر غیر بندگی او پیش بگیریم این باید حتما برای ما یه عقوبت و عذابی در پی داشته باشه. پس میشینید برای همین تئوری یک سری هنجار و ناهنجار تعریف میکنید، یک سری باید و نباید تعریف میکنید که اسمش میشه شریعت، میشه احکام دین، و این میشه یک اهرم برای فشار به اون کم خردانی که ایدئولوژی شما رو برای خلقت پذیرفتند. باید بهش گوش بدن. یعنی عملاً با اطاعت کردن به این هنجارها و ناهنجارها، یعنی احکام شریعت، احکام دین، اگر بهش عمل بکنن پاداش میدید، اگر به اینها عمل نکنن باید عذاب و عقوبت ببینن. اما این قانون یه باگ داره. یعنی اگر این قاعده رو بسنجیم بگیم خب ما یک همچین سامانه و یک همچین نظام فکری رو علم کردیم که اینها رو بقبولونیم که این درسته و این غلطه، این یه باگی داره. اگر یکی اطاعت نکرد از این قواعد و از زیر این قواعد قصر در رفت و ما نفهمیدیم چی؟
باید یه کاری بکنیم که نشه. چی کار میکنیم؟ کلیدش اینه، یک جهان دیگه تولید میکنیم، اضافه میکنیم به این جهان، اسمش رو میذاریم آخرت. که اگر از فیلتر من رد شدی و من حواسم نبود که تو چه کردی، اینجوری نیست که کسی نبینه. یه حساب کشی در اون دنیا هست که مور از ماست میکشه بیرون. اگه این احکام رو انجام ندی و این هنجارها و ناهنجارهایی که من برای تو تعریف میکنم رو انجام ندی، اونجا اون میدونه و تو. و اون مکانی هم که تعریف میکنیم هوشمندانه است که دو مکان متضاد توش نهفته باشه، یه بهشت داشته باشه و یه جهنم. حالا اگه انجام دادی که خب حل، اگه انجام ندادی که اونور خدا میدونه و تو، خالق میدونه و تو. و معیار من شریعت رو درباره همه چیز باید بیچون و چرا بپذیری، چون اگر بپذیری در جهان باقی قصرهای شکوهمند و جویهایی میبینی که شراب و شهد و انگبین در اونها جاری است. و تئوری هم اینه که هر چی رو که ما اینجا نهی میکنیم اونجا بهت میدیم. اینجا میگیم شما شراب برای شما حرامه، اما اونجا در جویها شراب جاری میکنیم. سوال اینجا پیش میاد، اگه یه نفر علاقه داشته باشه در همین جهان بشینه شراب رو در گیلاس و در یک لیوانی بخوره که نخواد در اون دنیا مثل کارتون خواب‌ها کلشو بکنه توی جوب بخوره، این تکلیفش با کیه؟ اینجا صحبتی نشده. برمیگردیم به همون جمله ماندگار صادق هدایت که میگه شما رو از شراب و سکس میترسونن، هراسون میکنن و به عنوان پاداش همین رو در جهان بعدی به شما جایزه میدن. پس در قسمت دوم رباعیات از این رد میشیم و میریم میپردازیم به این جهان جدید تولیدی، یعنی آخرت. در قسمت دوم به آخرت پرداختیم و نقدهای جدی که خیام به این ماهیت حالا وارد میکرد که شما هنوز یک معنی منطقی برای تئوری خلقتتون پیدا نکردید، یکی دیگه هم بهش اضافه کردید. رباعی داشتیم اونجا، دل سر حیات اگر کماهی دانست، در مرگ هم اسرار الهی دانست. اگه تونستی همینو بفهمی، همین سر خلقت رو که شما بهش میگید خلقت رو بفهمی، باشه دست شما درد نکنه، قطعا اونور اسرار الهی رو هم میفهمی. امروز که با خودی ندانستی هیچ، فردا که ز خود روی چه خواهی دانست. این رو به اهل خرد میگه، به کسی که اهل فکر کردنه. و بعد به همین اهل خرد هم پس از این پیشنهاد میکنه که شما این نقد رو در جهان ول نکنید، نسیه رو در آخرت بچسبید و ضرر میکنید. ای دل تو به ادراک معما نرسی، در نکته زیرکان دانا نرسی. زیرکان دانا به چی رسیده بودن؟ اینجا ز می و جام بهشتی میساز، کانجا که بهشت است رسی یا نرسی. در قسمت سوم رو میکنه به همین هایی که ایدئولوژی خلقت و آخرت رو مطرح کردن، رو میکنه به ادیان و میگه به کجا چنین شتابان. حالا قبل اینکه برید به جهان بعدی و آخرت و جهان باقی بپردازید، تشریف برید اینجا راجع به همین جهانی که محصول خلقت یک عالم و قادر مطلق میدونیم با هم صحبت بکنیم. همین چشمون اینو که داره میبینه که حالا اونو نمیبینیم، میذاریم بعداً راجع به صحبت کنیم. اینی که چشمون میبینه رو بیا راجع بهش ذره مجادله و مباحثه کنیم تا به شما بگم پر از کمی و کاستیه این خلقت. یا شما معنی عالم و قادر مطلق رو نمیدونید، یا معنی ضعف و کم و کاستی رو نمیدونید، یا عملاً نمیخواید بدونید که این دنیا رو خلقش رو نسبت میدید به یک عالم و قادر مطلق، چون پر از کمی و کاستی و نقطه ضعف این جهان، پر از ایراد و نقص ساختارش. در همون اپیزود من اشاره کردم به چند تا از این نقص ها و برخی از این نقص ها رو امروز مفصلتر هم بهش میپردازم. میگه ایرادات این جهان گردن کیست؟ بالاخره اگه خالق براش در نظر میگیرید، پس ایراداتش رو هم باید به عهده همون خالق بذارید. نمیتونید ایرادات جهان امروز رو ببینید بگید انسان باعث این ایراد هاست و مقصرش خالق نیست. خب این انسان رو کی خلق کرده؟ همون خالق خلق کرده. اگر تئوری شما رو در نظر بگیریم دیگه، اگر این جهان هر ایرادی شما و هر نقصان و کمی و کاستی درش میبینید، این نتیجه و محصول همون عالم و قادر مطلقی است که معتقد هست این جهان رو خلق کرده. پس خلل داره دیگه. دارنده که ترکیب تبای آراست، از بهر چه اوفکندشن در کم و کاست. گر نیک آمد شکستن از بهر چه بود، ور نیک نیامد این صور عیب کراست. این رباعی و 4 پاره کلیدی قسمت سوم بود که راجع بهش صحبت کردیم و سپس پرداختیم به تقابل بین نگاه علمی و نگاه دینی و عدم توان پاسخگویی ایدئولوژی مکتبی و مذهبی درباره وقایعی که در جهان رخ میده
و به این نتیجه رسیدیم که مفاهیم آگاهانه و علمی بر مفاهیم یقینی و دینی چیره شده و قدرت علم تجربی و آگاهی یواش یواش داره جلوی ادیان به رخ کشیده میشه و چیره شده بر این موضوع. و پس از این رسیدیم به قسمت 4. در قسمت 4 خیام تاخت به نوعی دیگر از باورهای یقینی که سعی دارن خودشون رو کمابیش از ادیان جدا بکنن، اما شالوده فلسفه اونها هم دقیقاً مثل ادیان استوار بر پذیرش یقینیات هست، یعنی عرفان، که ممکنه باعث ناراحتی هم بشه، اما او عرفان رو هم توهم میدونست. این توهم نوعی از توهم دانایی بود برای خیام. معتقد بود اینها هم توهم دانایی زدن، توهم عارفانه دارن. یک ربایی در این رابطه داشت: آن بیخردان که در معنی سفتند، در چرخ به انواع سخنها گفتند، آگه چو نگشتند بر اسرار جهان، اول زنخی زدند و آخر خفتند. حرف بی خود میزنن اینها هم شالوده فکریشون مثل ادیانه و بر پایه یقینیات هست. چیزی که اینها میگن هم آگاهانه نیست. امروز کامل به دلیلش میپردازیم. برای خیام این دو، یعنی عرفان و ادیان، شاید با هم تفاوت‌های معنوی داشته باشن، معنایی داشته باشن، اما تفاوت ماهوی ندارن. یعنی دین و عرفان در ذات برای او با هم دیگه فرقی ندارن. هر دوشون نتیجه افکار افلاطونی هستند، نتیجه فلسفه افلاطون و غار افلاطون هستند. متوهمانه حرف میزنن. آنان که ز پیش رفته اند ای ساقی، در خاک غرور خفته اند ای ساقی، رو باده خور و حقیقت از من بشنو، باد از تران چه گفتند ای ساقی. و در قسمت 5 که امروز ادامش میدیم و به دقت موشکافی میکنیم درد زندگی خیام رو، پرداختیم به این موضوع که جامعه‌ای که با توهمات و تصورات و تفکرات و تعصبات اینچنینی و یقینی شکل گرفته میتونه زندگی رو برای یک اندیشمند و یک خردمند چقدر محل درد و رنج بکنه و غیر قابل تحمل بکنه. ربایی که دیدی اون بخش همین بود: امروز که نوبت جوانی من است، می نوشم از آن که کامرانی من است. ایوان مکنید گرچه تلخ است خوش است، تلخ است از آن که زندگانی من است. اگه شراب می نوشم با این که تلخه ازش لذت میبرم، چون باش همزاد پنداری میکنم. زندگی من هم انقدر تلخه. و اونجا صحبت کردم خیام از لحاظ مالی بسیار غنی بود، درد نان غم نان نداشته. غم خیام غم فلسفی است. و مفاهیم قسمت 6 که امروز بهش میپردازیم و برای درک بهترش من هم به گوشتون نیاز دارم، هم به چشمتون و هم به ذهن آزادتون. بنابراین زمان این پست رو تماشا بفرمایید که از شر تمام برهم زنندگان حواس اطرافتون خلاص شده باشید و فارغ باشید. عرض کردم در ابتدای پست امروز قراره پیش زمینه‌های ذهنیمون رو کنار بزنیم و اصلا اساساً راجع به فلسفه علم صحبت بکنیم. علم نه اون علمی که شما مد نظرتونه، پزشکی و شیمی و فیزیک و این حرفا نه. به ما هو علم، یعنی آگاهی. ما میخوایم امروز بسنجیم، ببینیم اگر میخوایم راجع به یک موضوع آگاه بشیم، میخوایم آگاه بشیم که این تبلته و کاراییش فلان چیز و الان چیزه، ببینیم چه داده‌ای، چه اینفورمیشنی میتونه ما رو به آگاهی برسونه و چه اینفورمیشنی باعث ناآگاهی و غفلت ما میشه و اتفاقا ما رو گنگ میکنه. برای این ما باید یک تعریفی از آگاهی داشته باشیم. آگاهی یعنی توانایی دانایی و درک کردن. علم چیست؟ مجموعه ای از این آگاهی ها که قابل اتکا باشن و از دیدگاه منطقی قابل توضیح باشن. نه از دیدگاه ذهنی ها، از دیدگاه منطقی برای عموم مردم قابل توضیح باشند. یعنی اول شما یک سری آگاهی هایی رو در رابطه با یک موضوع کسب میکنید، این آگاهی ها رو در کنار هم جمع میکنید، اشتراک میگیرید، با هم میسنجید، منطقاً به خورده هم میدیدشون و اون زمان میتونید بگید من نسبت به این اینفورمیشن و داده ها و آگاهی هایی که منطقی پیدا کردم میتونم ادعا بکنم که راجع به فلان چیز علم و آگاهی دارم، میشناسمش.
حالا برای تبیین بحث امروزمون من میپردازم به یکی از مهمترین نظریه ها در فلسفه علم. من قبلا در پستی از مثنوی معنوی گوشه ای از این نظریه رو بیان کردم و اونجا هم عرض کردم که پست بعدی ما از خیام در رابطه با این نظریه در باب فلسفه علم هست که ما رو به آگاهی منطقی و قابل اتکایی از جهانمون برسونه. اسم نظریه ابطال پذیری یا ریفیوتابیلیتی هست از کارل ریموند پاپر که این نظریه جابجا کرده مفاهیم منطق فلسفه علم رو و بسیار متقن هست که حالا عرض میکنم بهتون چی هست. این نظریه چی میگه؟ میگه هر چقدر یک تئوری بیشتر در موقعیت باطل شدن قرار بگیره و باطل نشه علمی تره. یک بار دیگه تکرار میکنم. هر چقدر یک تئوری بیشتر در معرض باطل شدن قرار بگیره اما باطل نشه علمی تر و بنابراین منطقی تر و آگاهانه تر هست. بنابراین میتونه شما رو به آگاهی درستی رهسپار بکنه. اگر تئوری نوعی بیان بشه که اصلاً در معرض آزمون و خطا و باطل شدن قرار نگیره علمی نیست. برای هر کدومش من مثال میارم. تعریف علم رو که یادتون موند. مجموعه از آگاهی‌های قابل اتکا بود که از دیدگاه منطقی قابل توضیح باشه. پس تئوری که نشه اقدام کرد برای باطل کردنش و نشه اقدام کرد برای آزمون و خطا کردن و سنجیدنش، یعنی عملاً طوری به شما ارائه بشه که باطل نکردنی باشه، قطعاً علمی نخواهد شد. پس قطعاً به آگاهی منتج نمیشه. پس قطعاً منطقی نیست. حالا مثال براتون میزنم که کاملا توجیه بشید و درکش بکنید و بدونید که به همین دلیل هم هست که اهل خرد و اهل علم نظریه میدن، حکم قطعی صادر نمیکنن، هیچ وقت قطعی صحبت نمیکنن 100% همینه که ما میگیم، چون اصلا روش علمینه. نظریه میده و اصلا استقبال میکنه از این که این نظریه نقد بشه و باطل بشه، بره و تئوری دقیق‌تر و نظریه دقیق‌تری بیاره. اصلا به همین روش هست که علم داره روز به روز بیشتر پیشرفت میکنه. یک نفر نظریه‌ای رو میده، ناقدان میان نقد میکنن تا یک مثال نقص پیدا کنن، نظریه باطل شه، بره و دقیق‌ترش رو بیاره. این روش علم هست. حالا مثال بزنم که کامل درک بکنید من چی میگم. به عنوان مثال من الان روبروی شما هستم، ادعا میکنم که فاصله بین این دو نقطه 1,000,001 میکرومتره. میکرو 10⁻⁶ هست، 1,000,000 هست. 1,000,000 میکرومتر میشه 1 متر. درسته؟ من 1,000,001 میکرومتر مطرح کردم. خب من این ادعا رو کردم. شما بارها و بارها میتونی اقدام بکنی که این نظر بنده رو باطل بکنی. یا میتونی یا نمیتونی. اگه نتونستی که کم کم این حرف من و این ادعای من به علم و آگاهی نزدیکتر میشه، چون شما هی اقدام میکنی که باطلش بکنی اما نمیتونی. یک بار میتونی بری با متر بیای، میری با متر میای اینو میسنجی. من گفتم 1,000,001 میکرومتره. بنابراین میری با متر میای میبینی که خب آره 1 متر هست، یه ذره اضافه داره. اون یه ذره اضافه 1 میکرومتره به نظر من، اما شما میتونی بسنجیش؟ نه، نمیتونی باطل کنی حرف منو. میگی خب آره از 1 متر که یه ذره بیشتره، ولی نمیدونم 1,000,001 میکرومتر هست یا نه. میری با یه چیزی میای که سانتی متر بگیره، دوباره متر میکنی، میری با یه چیزی میای که میلی متر بگیره و دوباره سعی میکنی که این رو باطلش بکنی. و من همیشه اینجام و این ادعای من روبروی چشمان شماست. بارها به شما اجازه میدم که باطلش بکنی و در انتها میری و با چیزی میای که میکرومتر رو اندازه گیری بکنه تا بالاخره به نتیجه دقیق برسی، ببینی اینقدر هست یا نه. و زمانی که با میکرومتر هم بیای، باز کماکان نمیتونی هم حتما اثباتش بکنی و یا ردش بکنی، چون میبینیش اما دقتش نانومتر نیست که ببینی آیا ممکنه 1 نانومتر بیشتر باشه یا 1 نانومتر کمتر. فقط هی اقدام میکنی که یک مثال نقض پیدا بکنی براش. در غیر این صورت نظریه ها، حالا میرسیم جلوتر، علم اینجوریه، هیچ نظریه‌ای ثابت نمیشه. ما نظریه ثابت شده نداریم در فلسفه علم. ما نظریه هایی داریم که هنوز باطل نشدن. به این میگن اصل ابطال پذیری. بذارید یه مثال دیگه از خود کارل پاپر عرض کنم خدمتون که ساده فهم‌تر باشه. ما نظریه میدیم که تمام قوها سپید هستن. حالا در اعصار مختلفی، در سده‌های مختلفی، طبق تجربه‌ای که داشتیم که خب همه قوها سفید بودن، میایم
میگیم نظریه ما اینه که همه قوها سپید هستن. یادمون نره ها، این حکم نیست، قطعی نیست. نظر ما اینه که همه قوها سپید هستن. حالا زمان برده در سالیان به این نتیجه رسیدیم و تا روزی این تئوری به آگاهی نزدیک و معتبره که یه دونه قوی سیاه پیدا بشه که عملاً غیر ممکن نیست. هیچ کس نمیتونه تأیید بکنه اگر تا امروز یک قوی سیاه پیدا نشده تضمین بده که 400 سال بعد هم پیدا نمیشه. بنابراین این نظریه اثبات نمیشه، فقط باطل نشده. و هر چقدر ما بیشتر تلاش بکنیم که باطلش بکنیم اما نتونیم باطلش بکنیم، پس به دقت، به آگاهی و به علم و به منطق نزدیکتره، چون ما تلاشمون رو برای ابطالش داریم میکنیم. پس این جمله رو به عنوان جمله طلایی نظریه کارل ریموند پاپر در باب ابطال پذیری یادداشت میکنیم. ما هیچگاه نمیتونیم بگیم فلان نظریه اثبات شده، میتونیم بگیم تا حالا باطل نشده. بنابراین چیزی که به این حدسیات و گمانها و نظرات ما اعتبار میبخشه، به نظریه های ما اعتبار میبخشه، مقاومتی است که در برابر باطل شدن از خودشون نشون میدن و هرچه این مقاومت بیشتر باشه اون نظریه ما به علم و منطق و آگاهی نزدیکتره. پس از این مهمتر، هیچ نظریه علمی که قابل سنجش و آزمون و خطا نباشه وجود خارجی ندارد. یعنی اگر برای شما ایدئولوژی، تئولوژی، تئوری، موضوعی، ماهیتی بیان شد که شما به هیچ وجه من الوجود توان آزمون و خطا کردنش رو نداشته باشید، توان سنجشش رو نداشته باشید، علمی نیست و سلام. اگر علمی نیست بنابراین منطقی هم نیست. اگر منطقی هم نیست بنابراین به آگاهی ختم نخواهد شد. اینا رو یادتون باید باشه. بنابراین علم ما از جهانی که الان درش هستیم، این علمی که به هر حال در باب همه چیز شکل گرفته، از تکنولوژی، از پزشکی، از فیزیک، از شیمی بگیریم تا بریم به علوم پایه و علوم انسانی، هرچی، این علومی که الان در معرضش هستیم تا به امروز آزمونها و خطاهای بسیاری رو پشت سر گذاشتن و برخی‌هاش باطل نشدند که تبدیل به آگاهی شدند. و این به ما نشان میده بعضی از این حدسیات به حقیقت بیشتر نزدیکن، بعضیشون کمتر. حالا من اینا رو گفتم که به کجا برسم. این که اگر تئوری به نحوی به شما بیان بشه که اصلا قابل سنجش نباشه، علمی نیست. یعنی اگر شما اصلا نتونید یک تئوری رو باطلش بکنید، نه که باطلش بکنید، نتونید در معرض باطل کردنش قرار بگیرید، قطعا این تئوری منطقی نیست. و اینو منطق به شما میگه که باید بتونید نقدش بکنید و آزمون و خطا بکنید. علمی نیست، منطقی نیست، به آگاهی منجر نمیشه. اگه به آگاهی منجر نشه قطعا ناآگاهتون میکنه. من اون دفعه یک مثال زدم، الان برای شما هم یک مثال میزنم. تئوری من اینه، الان کف دست من یک قلم نامرئیه، باطلش کنید نمیتونید. من دارم این تئوری رو به نحوی به خورد شما میدم که شما ابزاری ندارید که باطلش کنید. اصلا این تئوری رو من به نحوی شکل دادم و روبروی صورت شما گذاشتم که اصلا قابل ابطال پذیری نیست. یعنی شما با هیچ ابزاری اصلا نمیتونید ورود بکنید برای اینکه حتی یک بار سعی کنید باطلش کنید. یه قلم نامرئی کف دست من. یا باید به من اعتماد کنید این رو بپذیرید، یا نه دیگه. این علمی نیست. روش کار پیامبران هم همین بود. مفاهیم ادیان هم همینه. علمی نیست. شما یا باید اعتماد کنید بپذیرید یا نه. حالا یه مقدار از کسب علم و آگاهی بیایم عقب‌تر، ببینیم مثلا چه جوری شکلش بدیم. قرار شد پیش زمینه‌های ذهنیمون رو بریزیم بیرون و الان می‌خوایم راجع به یک موضوع تحقیق بکنیم. اصلا این فرق نمی‌کنه. یک موضوع مادیه، یک موضوع فیزیکیه یا متافیزیکیه. اصلا من الان می‌خوام راجع به چه می‌دونم یه سی پی یو، یه چیپست تحقیق بکنم یا راجع به دین تحقیق بکنم، هرچی، هیچ فرق نمی‌کنه. دو تا چراغ قوه دارید برای اینکه محیط تحقیقتون رو باهاش روشن کنید. یک مسئله است، دو تئوریه. مسئله از این جهت که من الان به عنوان مثال میخوام برم راجع به سی پی یو تحقیق بکنم، راجع به فلان چیپست میخوام نظر قطعی، میخوام نظریه بدم، مثلا میخوام به مردم اعلام بکنم که این تواناییش چیه، چه کار میخواد بکنه، چگونه میتونه عمل بکنه. مسیر اینه که من دیگه نمیرم، اگه مسئله دارم در فضای تحقیقم
نگاه میکنم هر چی به این مسئله ربط داره در فضای تحقیق من قرار میگیره، هر چی نداره. یعنی من میرم تو الکتریکی از سیم بگیر تا چیپست و تا خازن و دیود رو پیگیری میکنم و جمع میکنم این اینفورمیشن رو، اما دنبال سبزی خوردن که نمیرم. بنابراین نگاه میکنم ببینم مسئله من چیه. چرا قوه اول مسئله منه، میگه هر چیزی به این مسئله مربوط نیست بریز بیرون، هر چیزی به این مسئله مربوطه بیار وسط. چرا قوه دوم ما تئوری دیگه. حالا اگر مسئله‌مون رو فهمیدیم چی بهش مربوطه، حالا میریم دنبالش و یک تئوری میدیم. میگیم از نظر من این گونه است، به نظر من این چیزها بهش مربوط میشه. تئوری رو طرح میکنیم و میگیم جوابهای ما در محدوده این تئوریه، بیرون از این نیست. یعنی کم کم محدودش میکنیم تا به نتیجه برسیم که علمه از اینجا شروع میشه و ما شروع میکنیم به جمع آوری اطلاعات و بعد آنالیز کردنش و بعد این تئوری رو کم کم شرح و بستش میدیم، تبدیلش میکنیم به یه نظریه و اعلام میکنیم. اما اساساً در علوم انسانی و در فلسفه، چه فلسفه تحلیلی و چه فلسفه استدلالی و علوم تجربی، در محل تصمیم گیری درباره این اینفورمیشنی که جمع آوری میکنیم دو مقام داریم. یک دیسکاوریه، یعنی گردآوری. دو جاستیفیکیشن و قضاوت هست. در مرحله گردآوری عرض کردم ما این چرا قوه رو تابوندیم روی محیطی که میخوایم درش تحقیق کنیم، راجع به فلان موضوع میخوایم تحقیق کنیم. بنابراین اول باید بریم گردآوری کنیم، اول باید بریم اینفورمیشن جمع بکنیم دیگه. این اینفورمیشنی که ما به صورت فله‌ای جمع میکنیم و میاریم پیش خودمون نگهداری میکنیم در رابطه با این تئوری، آیا اینها خودشون میگن که درست هستن یا نه؟ خودشون میگن که کاملا مربوط هستن یا نه؟ یا ما باید قضاوتشون کنیم؟ بنابراین حالا باید ببریمشون در مرحله جاستیفیکیشن و قضاوت. حالا ما باید قضاوت بکنیم، ببینیم کدوم این موضوعات به معیار ما و به تئوری ما و به دیدگاه ما و به فضای تحقیق ما مربوط هستند، کدومش مربوط نیستند. باید یک معیار و ترازو داشته باشیم. اول این داده ها رو بسنجیم، ببینیم چی درست هست، چی درست نیست. من مثال برای شما میزنم. فرض کنید وارد یک ساختمونی میشید، در طبقه اول یک جعبه پازلی از این پازل‌های 1000 تایی 2000 تایی هست. یک جعبه پازلی باز شده و هیچ چیزی هم توش نیست، خالیه. یک تصویری هم روی این پازل هست که اگر دانه‌های این 1000 قطعه پازل داخل اون میبود میچیدید بغل هم میشد اون. میبینید که بازه و هیچ چی توش نیست. میرید طبقه دوم میبینید 10,000 قطعه پازل رو زمین ریخته. خب شما میخواید به نتیجه برسید که از این آیا اون پازلی که درش بازه قطعاتش بین این 10,000 قطعه هست یا نه؟ خب 1000 تاشه دیگه. شروع میکنید به مرحله اول، یعنی گردآوری، دیسکاوری. شروع میکنید فله‌ای این اطلاعات رو جمع میکنید، همه رو میگیرید میارید پیش خودتون. آیا این 10,000 قطعه خودشون به شما میگن که کدومشون مربوط به اون پازل هستن کدومشون نیستن؟ خیر، باید برید در مرحله دوم، یعنی قضاوت. بنابراین دونه دونه اینها رو قضاوت میکنید، داوری میکنید که کدوم میتونه به تئوری شما نزدیک باشه، کدوم میتونه از تئوری شما دور باشه. عرض کردم یک معیار و یک میزانی میخواید دیگه. طرح اون پازل که روی در جعبه‌اش هست رو برمی‌دارید، نگاه میکنید، میگی خب این شمه رنگیش اینه، باید جزو این رنگ ها باشه، بیا بریم فیلترش بکنی. اونهایی که به این رنگ مربوطن من بر اساس این قضاوت میکنم، میکشم کنار، 1000 قطعه رو شکل میدم، میذارم بغل. خب نظریه من اینه که این 1000 قطعه‌ای که الان من جدا کردم مال اون پازل. حالا وقت هست برای باطل کردن. یک نفر میاد میگه نه اون نیست. شما میتونه باطل کنه دیگه، بگه اون یه دونه قطعه نیست. شما راهتون اینه که کل این قطعات رو بچینید و به اون پازل برسید. و وقتی هی نقد میشه میبینید یکیش اشتباهه، برید دوباره بین اون داده هایی که جمع کرده بودید فله‌ای بگردید، نظریتون رو دقیق تر کنید، برگردید و تا انتهای این تصویر کامل شه به این نتیجه برسید که بله دانه های این پازل برای اون تصویر بود. باز هم جای نقد داره، باز هم میشه در معرض ابطال قرارش داد. اینکه یک نفر بیاد بگه نخیر دونه های اون پازل رو همه برداشتن توی یک کیسه در طبقه سوم هست، یک نمونه دیگری مثل همین پازل هم دونه هاش اونجا پخش شده بود. بنابراین تو نمیتونی تأیید بکنی اگر اینها رو چیدی و اون تصویر رو داد حتما این دانه ها از داخل این جعبه بیرون اومده، از این جعبه چندین جعبه تولید شده.
ممکنه در طبقه بالا پک کامل قطعاتش اونجا باشه. مد نظر من اینه، ثابت نمیشه، اما شما هرچی بیشتر اقدام میکنید باطلش بکنید و نمیتونید و اون مقاومت میکنه به علم و آگاهی نزدیکتر میشه. حالا بیایم کمی دقیق تر بشیم در اون معیاری که گفتم باید باهاش بسنجیم، ببینیم چی مربوط هست به ماجرایی که ما داریم تحقیق میکنیم، چی مربوط نیست، چجوری اینا رو جدا بکنیم. مثال ساده‌شو در پازل برای شما زدم، اما میخوام دقیق تر شم. ما دو گونه معیار داریم، ابجکتیو، سابجکتیو. ببینید کلید حل مسیر آگاهی در همین دو مفهوم خوابیده ها. یکیش رو باید انتخاب بکنید و یکیش رو کنار بذارید. عرض میکنم خدمتتون چرا. ابجکتیو یعنی واقع گرایانه و عینی، سابجکتیو یعنی ذهنی. مشخصه چرا؟ ابجکتیو به همون ابژه یا به همون ابجکت ربط داره که همه یک گونه میبیننش، اما سابجکتیو مسئله است که هر شخصی یک گونه میبیندش، هر کی یه جوری میبیندش. به عنوان مثال عرض میکنم، شما همه این رو یک قلم تبلت میدونید، اصلا فرض میکنیم خودکاره، همگی این رو یک خودکار میدونید، اما راجع به زیبایی چی میتونید همچین نظری بدید؟ خوب فکر کنید. شما ممکنه یک شخص رو زیبا ببینید، شخص دیگه همون آدم رو نازیبا ببینه. بالاخره او زیبا هست یا نه؟ بذارید از این مثال رها بشیم. من وصلش میکنم به یک موضوعی که هممون باهاش در تماس هستیم. مد، فشن، لباس. چند دهه پیش خانوم ها لباس هایی می پوشیدن با اپول های قد سایه درخت بید و آقایون هم شلوار هایی می پوشیدن گشاد و زیبا می دونستنش. امروز شما اونها رو نمی پوشید چون میگید نازیبا بودن. این لباس ها زیبا بودن یا نازیبا؟ هیچ وقت قطعی راجع به صحبت نکنید، چون ممکنه 10 سال بعد، 20 سال بعد در حقیقت همون مدی رو پیروی بکنید که 40 سال قبل میکردید. حالا دوباره اونها برای شما زیبا به نظر میان. بس این چیزا نیست. حالا از این سطح رها بشید. سابجکتیون، به نگاه شما و به پوینت آف ویو و به دریچه‌ای که شما ازش نگاه میکنید بستگی دارن. یک روز میتونن زیبا باشن، یک روز میتونن نازیبا باشن. شما هیچ وقت نمیتونید حکم به زیبایی یک شخص بدید. مثال دیگری میزنم. در گذشته به اشعارمون دقت بکنید، بالاخره دارم راجع به شعر صحبت میکنم دیگه. لب زیبا، لب کوچیک نماد زیبایی بود. امروز این گونه است؟ خیر. آیا میتونید تایید بکنید که 40 سال بعد این گونه هست یا نیست؟ خیر. زیبایی اساساً یک مفهوم سابجکتیوه، به دید ناظر بستگی داره، اما این نه. هر ناظری با هر نگاهی به این نگاه کنه، این خودکاره. به این میگن ابجکتیو، واقع گرایانه. بنابراین هیچ وقت اگر میخواید مسائل زندگیتون رو بررسی بکنید، اسیر سابجکتیویسم نشید. ذهنیت گرایی رو بذارید کنار. هر کدوم از ما ذهنیت و علایق و سلایق خاص خودمون رو داریم و میتونیم با این ذهنیت ها ما زندگی بکنیم. کسی قرار نیست از ما بگیردشون. اما خواهش میکنم موقع صدور رأی درباره یک موضوع هیچ وقت اسیر ذهنیت گرایی و سابجکتیویسم نشیم، چون از حقیقت دور میمونیم. زمان تصمیم گیری در رابطه با هر موضوعی، حتی اعتقاداتتون، پاتون رو بذارید روی زمین سفت، پیرو منطق باشید، ولی بعداً جا خواهید خورد. اگر با ذهنیت شخصیتون بخواید، با ذهنیت فردیتون بخواید بررسی بکنید، حکایت همون لباس‌هایی میشه که عرض کردم. یه روز میتونه برای شما زیبا باشه، روز دیگری میتونه نباشه. این مثال‌ها سطحی بود. میرم مثال عمیق میزنم. میخوام تقابل نگاه مولانا و خیام رو براتون مطرح کنم و بسپرم انتخاب رو به شما. نگاه مولانا به مسائل ذهنیت گرا هست، سابجکتیو هست. اگه من مولانا رو مطرح میکنم منظورم عرفان هست، اساساً عالم معنا و معنویت هست. حالا میرسیم بهش. اگر نام ادیان رو هی نمیارم برای اینه که حساسیت زا نشه دیگه، خود حدیث مفصل بخوان از این مجمل، این دوتا با هم خیلی از این نگاه یقینی خیلی با هم تفاوتی نمیکنن و خواهشاً خاطر نشان من میکنم شما هم یادتون باشه من الان نشستم دارم تفسیر خیام میکنم، بنابراین راجع به فلسفه علم و منطق باید صحبت بکنم. باید سعی بکنم خودم رو بذارم، نگاهم رو ببرم در دریچه نگاه خیام
بنابراین تکفیر نکنید من رو، من چون میبینم کامنت های این گونه. من تفسیر مثنوی معنوی در پلیلیست دیگری دارم که 180 درجه حرف ها مخالف حرف هایی است که الان دارم خدمتتون میزنم. انتخاب با شماست. من میخوام به شما آگاهی بدم، من میخوام تمام این فلسفه ها رو مطرح بکنم که شما خودتون میدونید کدوم رو انتخاب بکنید کدوم رو نه. بنابراین این نکته رو باید خاطر نشان میکردم. عرض کردم نگاه مولانا و عرفان و خب ادیان ذهنیت گرا هستن، سابجکتیو هستن، قابل اثبات نیستن، قابل آزمون و خطا کردن نیستن. حالا عرض میکنم مثلا این گونه بسیار داره مولانا این موضوع سابجکتیویسم رو برده در وادی خداشناسی. مولانا چی میگه؟ میگه شما باید یک چشم ویژه‌ای داشته باشید، یک گوش ویژه‌ای داشته باشید که اون چیزی که من میبینم، اون عالمی که من در مکاشفاتم میبینم رو شما ببینید، یا اون نداها و اون سروش‌هایی که به گوش من داره دائما میرسه رو شما بشنوید. یک چشم و گوش ویژه‌ای نیاز داره. پس چیه؟ سابجکتیوه. همه بهش دسترسی ندارن، یک عده‌ای میتونن ببیننش و هرج و مرج تازه، این کیاس اینجا تازه شروع میشه. چرا؟ سوال اساسی اینجا تولید میشه که اگر این مفهومی که ما دانش ازش نداریم فقط یه سری ها میتونن ببیننش، سابجکتیوه که هر کی به هر کیه. که خب هر کی میتونه ادعا بکنه یه چیزی رو میبینم چون من یه عینکی دارم که میبینم، شما نمیبینینش، خودتون میدونید. برید به اون نگاه و به اون چشم مسلح بشید که ببینیدش، که اصلا راه تفاهم بسته میشه. من میگم میبینم، شما رو تحقیر میکنم که شما اصلا نمیبینی. هنوز شما به مقام و درجه من نرسیدی که نمیبینی عزیز من. برو ریاضت بکش، برو صبوری کن، برو زهد و تقوا پیشه کن، این چشت باز بشه، این چشم دلت اون چیزی که من میبینم و شما ببینی. مولانا به بعضی ها میگه، عرض کردم در اون اپیزود مثنوی، میگه بهشون ناقصان سرمدی. اصلا اینا کسانی هستن که هیچ وقت به این چشم و گوش دسترسی پیدا نمیکنن. از همون سرمد، از لحظه تولد اینا ناقص الخلقه بودن. قوم دیگر ناپذیرا، ترش و خام، ناقصان سرمدی تم الکلام. اصلا تمام تم الکلام این ختم کلام. اینا اصلا ناقص سرمدی، نه از اول هم نمیخواستن، از اول هم نمیتونستن ببینن، آخرش هم نمیتونن ببینن، چشم منو ندارن که ببینن. خب این نوع نگاه حرف توش در میاد، یعنی مسئله دار میشه دیگه. عشق از همین موارد برای مولانا. میگه شما اگر عاشق خالق باشید میتونید این چیزها رو ببینید، اگر عاشق او نباشید نمیتونید ببینید چیزایی که من میبینم رو. اما چقدر این قاعده منطق داره، چقدر قابل پذیرش و در حقیقت نقد فلسفی و نقد منطقی هست. چقدر میشه این رو آزمون و خطا کرد. آیا نمیتوان گفت اون چیزی که شما یه عارف میبینی رو یک نفر با استفاده از دراگ و مواد هم میبینه؟ ناراحت کننده صحبت من، عذرخواهی میکنم. در آمازون از دمنوش های استفاده میکنن، بهش میگن آیواسکا. همین کارو میکنه، مخدره، شما رو میبره در خلسه و عالم معنا به ذم خودش. قابل نقد هست یا نه؟ شما میتونید این رو شما میتونید اقدام بکنید برای ابطالش یا نه؟ این موضوع داره طوری برای شما نمایان میشه، مثل همون مثالی که زدم، کف دست من یک خودکار نامرئی هست که شما نمیتونید اقدام کنید برای باطل کردنش. بله نمیتونید اثباتش کنید، ولی نمیتونید هم باطلش کنید. اصلا نمیتونید برید سمتش که باطلش کنید. این علمی نیست، این منطقی نیست، این از دیدگاه فلسفه علم منجر به آگاهی و فهم نخواهد شد. حالا اگه اینجوری باشه که هر کس بر ادعای خیش استوار میمونه که همینه که هست، من میبینم تو نمیبینی، گفتگو اصلا شکل نمیگیره، همین اتفاقی که میبینید الان در جامعه ما میفته. همونی که من میگمه، اگه تو نمیفهمی تو نفهمی، اگه تو نمیبینی تو نمیبینی، اگر خدا رو تو نمیبینی، اگر خلقت رو نمیبینی، اگر در برگی که در درختانه تو اثری از خدا نمیبینی تو کوری، من دارم میبینم. این که اصلا مباحثه شکل نمیگیره. استدلال برای چیه؟ برای گفتگو. اصلا این مسیر گفتگو بسته میشه، چون شما نمیتونی نقد کنی این دیدگاه رو، چون ابطال پذیر نیست، چون منطقی نیست. راجع به چی باید صحبت بکنی و استدلال بیاری؟ میگه من مدعی هستم که میبینم تو نمیبینی، برو خودتو اصلاح کن که ببینی. این قسم از سخنها قابل داوری نیستن، چه در دین مطرح بشن چه در عرفان مطرح بشن، هیچ فرقی نمیکنه. عرض کردم شالوده جفتشون در انتها به ماهوه یه چیزه، نظریات افلاطون. بنابراین برای پذیرششون باید بذارید به داوری.
عملا نمیتونید بذارید به داوری. مولانا خودش میگه من دارم از تجربیات معنوی و عرفانی صحبت میکنم که خودشون دلیل خودشونن. یعنی هم ادعامن هم دلیل ادعا هستن. این مثال‌های عجیب و غریبی داره مولانا در این زمینه. میگه یوسف کنعانیم روی چو ماه هم گواست، هیچ کس از آفتاب خط و گواهان نخواست. کسی که سوال براش پیش میاد میگه این عالم معنایی که من راجع به صحبت میکنم این آفتاب درخشانه، من دارم میبینم، تو نمیبینی کوری. برو به این مقام و رتبه من برس که بتونی ببینیش. این سابجکتیوه، ابجکتیو نیست. برای عموم جهانیان، عموم دنیا از نظر فلسفه علم این یک موضوع سابجکتیوه، چون به نگاه ناظر بستگی داره. مثل همون زیبایی که عرض کردم، این منطقی نیست، قطعا منطقی نیست. مسئله مهم همینجاست. مولانا میگه از من دلیل نخواد، فشار آوردن بهش که آقا شما منطق بیار وسط. این چیزی که این عالمی که داری میگی کجاست؟ این عدمی که میگی، این عالم خیال و پس از اون عدمی که میگی اینا کجاست؟ ما رو هم توجیه بکن. میگه گر شوم مشغول اشکال و جواب، تشنگان را کی توانم داد آب. بخوام وایسم با شما کل کل بکنم من نمیتونم، من وقتم میره باید به تشنگان آب بدم، اونایی که درگیر این ماجرا هستن و طالب این آب هستن برای رفع آتششون. مثلا همینجاست. بحثم رو جمع میکنم که بریم سراغ رباعیات امروز. این جمع‌بندی که دیدی ترین بخش مطلب امروزم هست که میخوام به شما بگم خیام از چی درد میکشه. به همین دلیل عدم توانایی ابطال پذیری، مفاهیم ادیان سامی درگیر فیکساسیون شدن، فریز شدن. چرا؟ همون شکلی موندن. ادیان سامی رو از بگم، اسلام 1400 سال پیش، مسیحیت 2000 سال پیش، حالا بگی برو عقب. چون آمدانه به نحوی بیان شدند که ابطال پذیر نباشند. چون ابطال پذیر نیستند و شما مراجعه نمی کنید برای باطل کردنش، اونها هم نیازی نمی بینند که برن تدقیقش کنن، بروزش کنن و بردارن بیارنش. همون شکلی فیکس میشه و میمونه. برای همین درگیر فیکساسیون میشه. یادتون هست گفتم علم چجوری میره جلو؟ یک عالم، یک دانشمند، یک نظریه میاره میده به شما. من و شما میشینیم فکر میکنیم، تمام زورمون رو میزنیم که اینو باطل کنیم. یک مثال نقض کافیه پیدا بکنیم که باطل شه. میگردیم یا میتونیم یا نمیتونیم دیگه. اگه مثال نقض پیدا نکنیم که فبحل مراد، این خود علمه، این خود آگاهیه. علمی است که امروز بشر رو میتونه تغذیه بکنه. چون من امروز بشر در این تاریخ زیست خودم نمیتونم اینو باطلش کنم. پس حتما یک ته مایه و یک درون مایه ای از حقیقت در این نهفته است. اگر باطلش کنم بله رنج داره برای اون دانشمند، میره نظریه رو تدقیق میکنه، دقیق تر میکنه، ور میداره میاره. به تئوری اتم دقت بکنید، چند بار دستخوش تغییر شده تا رسیده به این چیزی که ما داریم. علم این گونه است. این باطل کردن ها، این نقد کردن های دائم و این تئوری ابطال پذیری باعث میشه هی باطل شه، بره دقیق تر کنه، برداره بیاره و این چرخدنده های علم رو به سرعت داره میچرخونه و روز به روز دقیق ترش میکنه و به همین دلیل هست که علم چیره شده بر ادیان. اما ادیان اسیر فیکساسیون شدن، چون همون ابتدا نظریاتشون رو به گونه‌ای به شما مطرح کردن که شما نتونستی باطلش کنی، نمیتونی اصلا بری سمت ابطالش، پس اونم دلیل نمیبینه بره دقیقش کنه. خاطرتون هست خودکار رو داخل خودکار نامرئی رو تو دست من 1400 سال من با این خودکار نامرئی وایسادم روبروی شما، باطلش کنید. نیازی نمیبینم عوضش کنم این تئوری رو، که چون جوری به شما گفتم که تو نمیتونی باطلش کنی که من برم دقیقش کنم بردارم بیارم. همین شکلی هستیم، در خدمتون هستیم. به همین دلیل مفاهیم ادیان در همون ابتدای تاریخ پیدایششون گیر کردن. یکی در 2000 سال پیش گیر کرده، یکی در 1400 سال پیش گیر کرده. من نقدی به این ندارم که چرا اینها بودن. اینا هر کدومشون برای آگاهی شکل گرفتن. حالا میرسیم به اینا، به این مفاهیم میرسیم، اما کاراییشون امروز اینا محل بحثه. شاید در زمان پیدایش این ادیان ما اطلاعی راجع به خیلی از موضوعات نداشتیم. ما اطلاعی راجع به خلقت نداشتیم، عمر زمین چقدره، عمر خورشید چقدره، ما شاید اطلاعی نداشتیم. بنابراین وقتی یک همچین موضوعی مطرح شده 2000 سال پیش، 1400 سال پیش، قابل پذیرش می بود. اما با پیشرفت علم ما امروز میدونیم که خورشید چند میلیارد سال قبل از زمین شکل گرفته. بنابراین آسمان ها، چیزی که در قرآن به عنوان مثال در ادیان میگن 7 طبقه آسمان، یه طبقه‌اش بیشتر نمیبینیم.
همینه، یعنی فضاست دیگه، تموم شد. این چیه؟ توضیح بیاید بدید این چیه. و چون نمیتونید تئوری های جانبی مطرح میکنن برای اینکه به شما بخورونن این موضوع رو، این ابطال پذیر نیست. شما نمیتونید ورود اونم رو همون سر حرفش مونده در 1400 سال پیش، در 2000 سال پیش، در ان سال پیش. و خب امروز شما دیگه نمیتونید بپذیرید که آسمان ها و زمین کن فیکون، من گفتم بشو شده. یا یه جا میگه در 6 روز، یه جا میگه در 8 روز، یه جا میگه در آن واحد. حالا به اینا کاری ندارم. میتونید بپذیرید؟ نه، دیگه قابل پذیرش نیست. تعاریف خیلی از چیزها امروز عوض شده. امروز اگه شما در ونکوور کانادا قرار داشته باشید با یک قبله نما، آیا میتونید بگید قبله از کدوم سمته؟ خیر. قبله نماتون گیج میشه. اون روز هنوز به اون زمین ها نرسیده بودن که. این یکی از دلایل واضحی است که من به شما میگم بشر اون روز، خیلی علما بیان اگه میدونن بیان پاسخ من رو حقیقتا بدن. برای من یه دونه این یه مسئله دیگه سوال. اصلا ایجاد قبله برای نماز گذاردن، برای عبادت کردن به وضوح نشون میده که بشر اون روزی، چه پیغمبرش و چه عوام مردم، همه فکر میکردن که زمین صافه. در غیر این صورت شما به من یک دلیل بدید. این به عنوان مثال گرده. من از این نقطه A برای رسیدن به نقطه B 2 تا راه دارم دیگه، درسته؟ یکی از این مسیر برم، یکی از این مسیر برم. بنابراین اگر این نقطه A یعنی قبله باشه و این نقطه B باشه، من اگر اینوری وایسم رو به قبله وایسادم، اگر دقیقاً پشت به قبله هم وایسم باز از اون ور کره زمین رو به قبله ایستادم. عرض کردم در ونکوور کانادا شما به کدوم سمت نماز میخونید؟ هم میتونید قبله رو بگیرید جنوب غربیتون، هم میتونید قبله رو بگیرید شمال شرقیتون، چون هر دو اینها میرن و دور کره زمین میزنن به یک نقطه میرسن. حالا شما الان برای من تعریف بکنید اگر قبله تعیین شده معنیش اینه که میدونستن زمین کرویه؟ بلا شک نه. به نظر من نه. اگر کسی پاسخ این سوال رو میدونه من رو از این شبهه خارج بکنه ممنون میشم. حالا بریم عقب، در قسمت اول مرور کنیم بیاین جلو. کدوم داده هایی که ادیان به شما در رابطه با خلقت گفتن، در رابطه با قواعد زندگی گفتن و در رابطه با آخرت که عرض کردم تولید شده برای کامل کردن اون ایدئولوژی به شما گفتن، البته از نگاه خیام عرض دارم میکنم، اینا دیدگاه من نیست، نگاه فلسفه علمه، بعدن به من خورده گرفته نشه. کدوم اینها ابجکتیون؟ اینکه نحوه خلقت شما این گونه بود که خدا شما رو آفرید و به بقیه فرشتگان گفت بر این سجده بکنید، ابجکتیوه. اینکه چی شد شما اومدید رو زمین؟ شما در بهشت بودید، فلان سیب رو چیدید از درخت و افتادید، هبوط کردید به این عالم، ابجکتیوه. حالا شما به من بگید آیا به خیام که نگاهش ابجکتیوه، نگاهش واقع گرایانه است، یک خردمند، یک دانشمند و یک اندیشمنده که اتفاقا به خوبی آسمان ها رو میشناسه، با چشم غیر مسلح به خوبی دیدشون، حق میدید به واسطه زندگی در جامعه‌ای که پر از تعصبات و پر از یقینیات و پر از مسائل غیر منطقی است، درد بکشه یا نه؟ بریم سراغ رباعی 20. خیام در رباعی 20 میگه با یار چو آرمیده باشی همه عمر، لذات جهان چشیده باشی همه عمر، هم آخر کار رحلتت خواهد بود، خوابی باشد که دیده باشی همه عمر. نگذارید شما رو درگیر هنجار و ناهنجارهایی کنند که معیارش معلوم نیست. به شما گفتن از بهشت افول کردید اومدید پایین چون اون سیب ممنوعه رو خوردید. اگر میخواید برگردید به بهشت، این ممنوعاتی که ما میگیم رو انجام ندید. خیالتون رو راحت میکنه خیام. میگه چه کل عمر رو، مثل اونهایی که در مسیر طریقت خودشون رو میپندارن، مثل عرفا، در مراقبه و مکاشفه باشید. چه شبیه اهل شریعت درگیر احکام الهی و محدودیت‌های تعریف شده در ادیان باشید و چه تمام عمر رو در کنار یک یار پریروی آرامش داشته باشید و حتی همبستر بشید و آرمیده باشید و از هر لذتی که در دنیا هست چشیده باشید و کیفش رو برده باشید. آخر کار مرگه. با یار چو آرمیده باشی همه عمر، لذات جهان چشیده باشی همه عمر، هم آخر کار رحلتت خواهد بود.
خوابی باشد که دیده باشی همه عمر. آخرش مرگه. پس از این جهان جهانی نیست که قرار باشه اونجا پس از مرگ شما رو دوباره زنده کنن، به چارمیخ بکشن که چرا فلان کارو کردی، دادرسی بکنن. همونطور که قبل از ورود شما به این عالم جهانی نبوده. شما حد فاصله بین دو عدم هستید. از بهشتی افول نکردید پایین که دوباره بخواید زور بزنید برگردید بالا. فقط شکل گرفته و ازش لذت ببرید. مولانا چی میگفت؟ میگه آنجا روم بالا بودم بالا روم، بازم رهان که اینجا به زنهار آمدم. من مرغ لاهوتی بودم، لاهوتی یعنی آسمانی، دیدی که ناسوتی شدم یعنی زمینی، دامش ندیدم ناگهان در وی گرفتار اومدم. من اصلا جام اینجا نیست، من جام اون بالاست. من افول کردم به واسطه گناه آدم که اومدم در زمین. بازم رهان، زودتر جان من رو بگیر، زودتر به مرگ نزدیکم بکن. حالا مرگ نفس یا نه، در انتها عرفا ترجیح میدن که نفس رو در بند بکنن که روح آزاد بشه و خب اصل اساسی در بند شدن جسمشون، هیچ کدومشون از مرگ فراری نیستن، استقبال میکنن از مرگ. بازم رهان یعنی این جان من رو بگیر که من زودتر وصل شم به خودت. اما خیام در قامت یک پدر ناصح، پدری که میخواد بچهش رو نصیحت کنه، رو به روی این دیدگاه زل میزنه و میگه میخور که بسی به زیر گل خواهی خفت، بی مونس و بی رفیق و بی همدم و جفت. تنهایی فکر نکن خبری اونور، زنهار به کس مگو تو این راز نهفت. راز نهفت چیه؟ به کسی نگو. هر لاله که پژمرد نخواهد بهش گفت. در رباعی 21 میگه اکنون که ز خوشدلی به جز نام نماند، یک همدم پخته جز می خام نماند. دست طرب از ساغر می باز مگیر، امروز که در دست به جز جام نماند. این خوشدلی اشاره میکنه به سرور و شادی و خوشی و رضایت از جهانی که درش زندگی میکنی و این خیلی جذاب. میگه یک همدم پخته جز می خام نماند. میگه این می نرسیدش هم از انسان پخته تره، از این خیالات خام و بی منطق انسان پخته تره. این می حتی اگر نرسیده باشه. اینا رو کی میگه؟ این دردها رو کی داره میکشه؟ کی داره میگه دست طرب از ساغر می باز مگیر، امروز که در دست به جز جام نماند، اکنون که ز خوشدلی به جز نام نماند. اینها رو یک شخص متمول میگه که در رفاه کامله، غم نان نداره، که غمش غم عوام نیست، غمش و دردش درد فلسفی. مارکس صحبت جالبی داره، میگه اول شما میخوای از فلسفه صحبت کنی، شکمتو سیر کن، بعد بیا راجع به فلسفه صحبت کن. یعنی کسی که دغدغه نان داره که دغدغه تفکر نداره، معیشت براش در مرتبه اولا قرار داره، یعنی اصلا در اولویتش نیست که به این مسائل فکر کنه. تنازع برای بقا درگیرش کرده. اما خیام درد فلسفی داره، انحطاط بشر رو داشته میدیده. خیام میدید که انسان که خودش رو در قالب ایدئولوژی دینی اشرف مخلوقات میدونه، عاقل ترین موجودات میدونه، درد میکشید. این جملات رو عرض کنم خدمتتون. بیشترین هم نوع کشی رو در میان موجودات زنده همین اشرف مخلوقات یعنی انسان داره. هیچ حیوانی، حتی حیواناتی که به زعم انسان بدصفت ترین موجودات هستن، برخیشون بی صفت ترینشون هستن، همه به کفتار چگونه نگاه میکنن که وای میسته از شکار بقیه میخوره. بدصفت ترین حیوانات هم به اندازه انسان هم نوع کشی نمیکنه. خیام این رو میبینه که طبق احادیث و روایات و کتب آسمانی 124,000 پیغمبر خدا صادر کرده روی زمین. 2 استادیوم فول پیغمبر ارسال کرده روی زمین. برای چی؟ برای اینکه اخلاق رو به انسان آموزش بده. نتیجه این تئوری چی شد؟ اینکه بشر از اول تا امروز درگیر جنگ بوده. اساسا اگه بخواید تعریف بکنیم، یه چیز جالب من به شما بگم. ما در علم فیزیک چیزی به نام سرما نداریم. ما گرما داریم، سرما انرژی نیست. گرما یک انرژیه. بنابراین اگر گرما رو از یک محیطی بگیرید، اونجا سرما شکل میگیره. چیزی به نام سرما در فیزیک نداریم. همینطور ما چیزی به نام تاریکی در فیزیک نداریم، در علم نداریم.
تاریکی جایی است که نور درش نباشه. نور رو از یک جا بگیرید، چون انرژی است، تاریکی رخ میده اونجا. و عجیبتر برای شما اینه، از اول تاریخ بشر تا امروز درگیر جنگ بودیم. اساساً ما تعریفی به نام صلح و همزیستی مسالمت آمیز برای بشر نمیتونیم تعریف بکنیم. زمانی که بشر در صلح بوده، فاصله بین دو جنگ بوده. زمانی که بشر در جنگ نبوده، اصلا صلح رو شما نمیتونید تعریف بکنید. شما میتونید بگید زمانی که جنگ نبود بنابراین صلح بود. از طرف کی؟ بشر. از طرف کی؟ اشرف مخلوقات. از طرف کی؟ همونی که خدا وقتی خلقش کرد تمام فرشته ها رو مجبور کرد که بر این سجده کنید. چرا؟ از طرف کی؟ از طرف همونی که خالق شاهکار خلقت میدونستش. نتیجه اون خلقت و 124,000 پیغمبری که در ایدئولوژی ادیان صادر شد برای هدایت این خلقت و این بشری که خدا خلق کرده بود، بشر امروز در نتیجه اون تئوری سلاح هسته‌ای میسازه، موشک بالستیک میسازه، بمب میسازه، بمب خوشه‌ای میسازه، سلاح شیمیایی میسازه، سلاح بیولوژیک میسازه، سلاح کشتار جمعی میسازه. نتیجه اون خلقت، نتیجه این که ایدئولوژی ادیان اینن که نه ما اشرف مخلوقات هستیم، رسیده به اینجا. و اگر از بشر بپرسی چرا سلاح کشتار جمعی میسازی، میگه برای امنیت. امنیت مقابل کی؟ مقابل دیگر انسان ها. عجیب، اینو دردآور نیست؟ اگر خالق اینها رو خلق کرد، این دیگه این اصلا حرف اساسی، این منطق اساسی است. اگر خالق اینها رو خلق کرده با این هدف که اینها شروع بکنن به شناخت خدا و شروع بکنن به بندگی خدا و غلام پروردگارشون باشن و نتیجهش به این جایی که الان عرض کردم منتهی شده، یا تعریف شما از هدف خلقت ادیان محترم غلطه، یا خالق با تمام علم و قدرتش در تئوری شکست خورده. در رباعی 22 که سراسر این 4 پاره و این رباعی از کلمات پارسی درش استفاده شده، میگه ای کاش که جای آرمیدن بودی، یا این ره دور را رسیدن بودی، کاش از پی 100,000 سال از دل خاک چون سبزه امید بردمیدن بودی. این ای کاش ها، ای کاش که جای آرمیدن بودی، یعنی ای کاش میشد در زندگی به آرامش دست پیدا کرد. یا این ره دور را رسیدن بودی، یعنی حداقل کاش این یک هدف و غایت و یک سرانجامی داشت. این ای کاش ها همه در مقام نفیه ها، همه در مقام امید محال، کناییه، یعنی غیر ممکنه. تناسخ رو هم که خیلی ها سعی دارن یه جوری بهش یه مفهومی بچسبونن، چون نمیخوان باور کنن که مرگ تمام کاره، مرگ پایان کاره، به تناسخ روی میارن. نه، ما روح داریم، این میره در قالب یک کالبد دیگه میاد بالا، همه رو میذاره زیر پاش. این لعنها بعید بودن رو میرسونه. میگه نه اینجا دوباره به دنیا میایید، نه در جهان دیگری از دل خاک میروید. کاش از پی 100,000 سال از دل خاک چون سبزه امید بردمیدن بودی. عمق هستی همین زمان کوتاه عمره و عمق نیستی هم مرگ خواهد بود. تراژدیه بله، ولی حقیقته. خود خیام جای دیگه میگه من ظاهر نیستی و هستی دانم، من باطن هر فراز و پستی دانم. با این همه از دانش خود شرمم باد، گر مرتبه‌ای ورای مستی دانم. من بالا پایین کردم آسمون و زمین رو. خیلی هم به دقت نگاه کردم. بالا آسمون 7 طبقه نیست، 1 طبقه است. من با یک دقت زایدالوصف آسمان‌ها و سرگردانی اونها رو مورد بحث و جدال قرار دادم. من خیام تقویم براتون درست کردم که هنوز بعد 1000 سال استفاده میکنید. من به دقت دیدم این آسمان‌ها رو. من ظاهر نیستی و هستی دانم، اما مرتبه ای رو ورا و بالاتر از مستی نمیدونم. منظورش لایعقل بودن نیست، منظورش لذت بردن از زندگیه. میگه هر چی رو ندارید داشته فرض کنید، هر چی رو هم دارید بدونید یه روز از بین میره. دنیا ناپایداره، چون نیست زهر چه هست جز باد به دست، چون هست زهر چه هست نقصان و شکست. انگار که هست هر چه در عالم نیست، پندار که نیست
هرچه در عالم هست. در رباعی 23 میگه چون حاصل آدمی در این جای دو در، جز درد دل و دادن جان نیست دگر. خرم دل آن که یک نفس زنده نبود، واسوده کسی که خود نزاد از مادر. میگه حاصل آدمی اگر نخوایم لذت ببریم ازش در این جای دو در، یعنی یه در میاییم از یه در میریم، بجز درد دل و دادن جان نیست. هی باید رنج بکشیم و در انتها هم دلمون نمیخواد بمیریم، باید بمیریم، یعنی خودخواسته نیست. خرم دل آن که یک نفس زنده نبود. یه خوش به حال کسی که اصلا زنده نبود، در این دنیا نیامده. واسوده کسی که خود نزاد از مادر. اصلا آسوده و بیرنج کسی است که پاش رو به این دنیای ناهمگون نامتعادل نذاشته. حالا از دردهای خیام که فلسفی بوده که زیاد حرف زدیم، بذارین از دوره خودمون صحبت کنیم. بشری که وانمود میکنه متمدنه، از 1000 سال پیش بگیریم که خیام زندگی میکرد تا امروز، به نقاط عجیبی رسیده. فکر میکنیم یک کادوی قشنگ کشیدیم روی این هدیه‌ای که از واقعیت تهیه. فکر میکنیم متمدن هستیم. فرق چندانی نکردیم. عرض میکنم چرا خدمتتون. اون روز یک نفر با نیزه میرفت شکار میکرد و دغدغه‌ش این بود که من بزنم با نیزه شکار بکنم، یه چیزی رو بکشم، یه حیوانی رو کبابش بکنم، بخورم، زنده بمونم. خیلی تغییر نکردیم، امروز هم همونیم. فقط یک حلقه واسط اضافه شده. ما میریم این گوشت رو که یکی دیگه برای ما کشته، یکی دیگه سلاخی کرده، یکی دیگه بسته بندی کرده، از پروتئینی و قصابی خیلی شیک تحویل میگیریم میایم خونه. ما هنوز همونیم. به نظام‌های سیاسیمون نگاه بکنید. باور کنید من اصلا با شرق و غرب عالم کاری ندارم. مثلا با اینکه چی میشه ما در عالم شرق و غرب تشکیل میدیم هم کاری ندارم. ما در خاور میانه به اون سمت میگیم غرب، به این سمت میگیم شرق. اون یکی در آمریکا میشینه میگه نه اونور خاور میانه است، یعنی شرق میانه است، اونور خاور دور، اینور خاور نزدیک. هر کسی خودش رو مرکز عالم میدونه. اصلا بین کاری ندارم. بریم به نظام‌های سیاسی بپردازیم. درد امروز دیگه. با دیکتاتوری ها و اینا که اصلا کاری نداریم. با دیکتاتوری های در حقیقت پادشاهی، با دیکتاتوری های مذهبی، با اینا من اصلا کاری ندارم. اینا رو بذاریم کنار. دیگه شایسته و بایسته ترین ساختار سیاسی که بشر بعد از کلی آزمون و خطا و تلاش بهش رسیده چیه؟ دموکراسیه. یعنی چیزی که مردم تصمیم گیر باشن در رابطه با آینده خودش. ما خیلی کم خردیم. ما خیلی کنترل پذیر هستیم. متاسفانه شاید به چشم خودمون نیاد. در همین ساختار سیاسی که بشر بعد این همه بالا و پایین برای کنترل جامعه بشری بهش رسیده، یعنی دموکراسی، شما باز هم مردم رو صاحب رأی برای خودشون دقیقاً نمیدونید. در ظاهر همین گونه هست اما در باطن این گونه نیست. مثال میزنم. در اغلب نقاط دنیا، من قطعی صحبت نمی کنم چون علمی و منطقی نیست، در 70-80% نقاط دنیا یک شخص به هیچ عنوان نمیتونه همین شکلی سر از جمعیت براره و بره نماینده مجلس بشه، نماینده پارلمان بشه. میلیاردها تومان، میلیونها دلار باید پول خرج تبلیغات بشه براش که بتونه خودش رو به اون نقطه برسونه. پس یا باید متمول باشه یا متمولین حمایتش کنن. یعنی اگه متمول نباشه، یک فردی از بقیه عموم جامعه باشه که نمیتونه اصلا به اون مقام برسه، که بخواد در سرنوشت خودش و در سرنوشت بقیه شریک باشه، که جای اونها و به اجازه اونها تصمیم گیری بکنه، بقیه انتخابش کنن. اگر متمول نباشه که نمیرسه. اگر متمول باشه که درد اونهایی که متمول نیستن رو درک نمیکنه. اگر متمول نباشه اما از طرف متمولین حمایت بشه، سرمایه‌داران بسیاری بیان و فلان شخص رو حمایت مالی بکنن، پوستر تبلیغاتی بزنن، میتینگ انتخاباتی و صلاح‌آزار، برسه به اون نقطه. به نظر شما این آدم وقتی میرسه به اون پارلمان و مجلس به نفع کی قانون گذاری میکنه؟ به نفع اونهایی که زیر این ساختار پولی و بانکی در حال دست و پا زدن و له شدن هستن؟ یا به نفع اون آدمی قانون گذاری میکنه که با پول این رو به اون نقطه رسونده، هزینه تبلیغاتش رو کرده، به هر حال مدیون اوست؟ آیا در ساختارهای سیاسی امروز که گل سرسبدشون هم دموکراسی هست، که خب
قاعدتاً قابل اطمینان ترینش هست، یعنی اون ساختاری که حداقل اندکی مردم درش دخالت داشته باشن هست. واقعا مردم کاملا درش دخالت دارن؟ آیا به غیر از کسی که سرمایه داشته باشه یا لابی داشته باشه میتونه در قامت یک تصمیم گیر بر بیاد، هر چقدر هم که تخصص داشته باشه؟ خیر. پروپاگاندا کار میکنه، لابی کار میکنه و پول. واقعا حاصل آدمی در این جای دو در جز درد دل و دادن جان چیز دیگری هم هست اصلا؟ در رباعیه 24 خیام مستقیم مورد عتاب و خطاب قرار میده ماهیتی که ادیان بهش میگن خالق رو. آن کس که زمین و چرخ افلاک نهاد، بس داغ که او بر دل غمناک نهاد. بسیار لب چو لعل و زلفین چو مشک، در طبل زمین و حقه خاک نهاد. این آن کس مقام اون ماهیتی که ادیان بهش میگن خالق رو میاره پایین با این لعن. میگه اینی که بهش میگید خالق که چرخ و افلاک نهاد، بس داغ که او بر دل غمناک نهاد. از کلمات پرطمطراق استفاده نمیکنه، روی این مصرع حرف داریم ما. این بس داغ که او بر دل غمناک نهاد، بر دل انسان داغ نهاده. هزاران سال پیش خیام موضوع غم در دل انسان رو پیش میکشه. شما بذار 1000 سال ما بیایم جلو، بذار برسیم به سال 2019. WHO سازمان بهداشت جهانی در سال 2019 اعلام کرد اپیدمیک ترین بیماری در جهان افسردگی است. 1000 سال پس از این جملات خیام. آمار عجیب بعدی میزان خودکشی است. یعنی شما شوکه میشید. نمیدونم، شاید چون اینها در اخبار نمیاد برای اینکه ناامیدی بیشتر پمپاژ نشه شاید ازش مطلع نباشید. سالانه بین 800,000 نفر تا 1,000,000 نفر خودکشی میکنن و از دنیا میرن. اقدام به خودکشی نه، اقدام به خودکشی که اکثرش هم نافرجام هست بین 10 تا 20 میلیون در سال هست. 800,000 نفر الی 1,000,000 نفر در سال بر اثر خودکشی میمیرن. دلیل خودکشی چیست؟ اعم دلیلش ناامیدی است. حالا این ناامیدی میتونه دلایل متفاوتی داشته باشه، یا از اختلال روان بیاد، یا از تماشای نبود عدالت در ساختارهای اجتماعی، یا فقر یا غیره. به اینا نمیپردازیم. برای اینکه شما غیر عادی بودن رقم 1,000,000 مرگ در یک سال بر اثر خودکشی و ناامیدی و این غمی که این چرخ افلاک در دل ما نهاده پیدا بکنید، بهتر لمسش بکنید، باید بهتون بگم نزدیک 3 ساله که پاندمی کرونا شروع شده و در این 3 سال 6,200,000 نفر آدم مردن. یعنی در هر سال حدوداً 2,100,000 نفر مردن. چه برنامه‌های تلویزیونی، چه هزینه‌هایی، چه واکسنی، چقدر براش تلاش شده، چقدر شما در اخبار روزانه می‌بینید، چقدر هر روز چکش می‌کنید. 2,000,000 نفر رو در سال کشت. همیشه هم نیست. دیگه تقریباً مرگ‌ها بر اثر کووید متوقف داره میشه در اکثر نقاط دنیا. 3 سال این اتفاق افتاده. سال 1,000,000 نفر، یعنی نیمی از این میزان، نیمی از این رقم 2,000,000 نفر در جهان هستند در سال که به واسطه خودکشی میمیرن. شما ببینید یک انسان باید به چه نقطه‌ای برسه که همین جان شیرین رو هم از خودش بگیره. آن کس که زمین و چرخ افلاک نهاد، بس داغ که او بر دل غمناک نهاد. و میرسیم به رباعیه 25، رباعیه انتهایی از این سرفصل، یعنی درد زندگی از رباعیات خیام، که حرف رو تمام میکنه در این باب که نه تنها در جهان عدل و کمالی نمیبینیم، اگر خالقی داشته باشه قطعا خالقش هم عادل نبوده. یعنی اگر این ساختمان جهان رو براش یک معماری در نظر بگیریم، معمار که سهله، بنا هم نبوده. یعنی چون جهان اگر دست من خیام می بود میکوبیدمش از نوع یکی دیگه میساختمش. این یعنی اصلا به عدالت اگر فرض بگیره که خالقی این جهان رو خلق کرده، اصلا به عدالت و تکنیک این خالق هم معتقد نیست. گر بر فلکم دست بودی چون یزدان، برداشتمی من این فلک راز میان. از نو فلک دگر چنان ساختمی، کازاده به کام دل رسیدی آسان. اگه دست من بود این فلک رو از میون بر می داشتم، یک فلکی می ساختم که عدالت توش حرف اول رو بزنه، که هر کی یک خواسته ای داره بتونه به کام دلش برسه. این نظر من خیام
در رابطه با خلقت و اگر این خلقت خالقی داره راجع به اون خالقه. حافظ هم داره این مفاهیم رو. چشم آسایش که دارد از سپهر تیز رو، ساقیا جامی به منده تا بیاسایم دمی. زیرکی را گفتم این احوال بین، خندید و گفت صعب روزی بلعجب کاری، پریشان عالمی. آدمی در عالم خاکی نمی آید به دست، عالمی دیگر بباید ساخت و از نو آدمی. خلاصه ممکنه مولانا با شور بگه از 4 مادر برترم و از 7 آبا نیز هم من گوهر کانی بودم که اینجا به دیدار آمدم. من از این عناصر اربعه زمینی و مادی نیستم، از 7 آسمان بالاترم. من اصلا اهل عالم معنا و اهل عدم هستم که اینجا به دیدار اومدم. اصلا قامت من این چیزها نیست. اما خیام میگه اگه ابجکتیو نگاه کنین و توهم نداشته باشین، ای آن که نتیجه 4 و 7 و از 7 و 4 دائما در تفتی، میخور که 1000 باره بیشت گفتم، باز آمدنت نیست، چو رفتی رفتی، ولا غیر و السلام.